حضرت زینب دختر امیرالمؤمنین و حضرت فاطمه سلام الله علیهما در سال پنجم هجری روز پنجم جمادی الاول در مدینه پس از امام حسین علیه السلام به دنیا آمدند. حضرت زینب که از زنان عالمه و محدثه بودند در کوفه به زنان تفسیر قرآن آموزش می‌دادند و جد خود رسول خدا و پدر خیش امیرالمؤمنین و مادرشان فاطمه زهرا حدیث و روایت نقل کردند. با هم گزارش میلاد شادمان را ببینیم. حضرت زینب کبری سلام الله علیها دختر امیرالمؤمنین علی علیه السلام و حضرت فاطمه سلام الله علیها می باشند. بر اساس روایات متعدد نامگذاری حضرت زینب سلام الله علیها توسط پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله صورت گرفت و جبرئیل از سوی خدای متعال این نام را به پیامبر اکرم رساند. زینب را مخفف زین اب دانستند، یعنی زینت پدر. القاب متعددی نیز برای آن حضرت نقل شده است، از جمله عقیله بنی هاشم، عقیله طالبین، عارفه، محدثه، فاضله، عابده آل علی، امینت الله، نائبت الحسین، شریکت الشهدا، شریکت الحسین، عالمت غیر معلمه، موثقه، کامله، معصومه صغرا، نائبت الزهرا، عقیلت النساء، بلیغه و فصیحه. همچنین کنیه ایشان ام الحسن و ام کلثوم است. در برخی از کتب نام حضرت زینب سلام الله علیها به عنوان یکی از فقیهان قرن نخست هجری قمری ذکر شده و به شرح پاره ای از فضائل و ویژگی های ایشان پرداخته شده است. سخنان و خطبه های حضرت زینب در کوفه و همچنین در دربار یزید که همراه با استدلال به آیات قرآن بود بیانگر دانش ایشان دانستند. روزی حضرت زینب در محضر دو برادر خیش امام حسن و امام حسین علیه السلام نشسته بودند. آن دو امام بزرگوار درباره بعضی از گفتار رسول خدا با هم گفتگو می کردند. در این هنگام حضرت زینب به دنبال سخنان برادرانشان نکات جالب و زیبایی را بیان فرمودند. پس از تمام شدن نکات و توضیحات حضرت زینب، امام حسن علیه السلام به خواهرشان فرمودند: انکی حقا من شجره النبوه و من معدن الرساله، به راستی که تو از درخت نبوت و معدن رسالت هستی. برای اثبات نبوغ آن بزرگوار شاهدی گویاتر از نقل خطبه مشهور حضرت زهرا سلام الله علیها وجود ندارد، چرا که ایشان در آن زمان بیش از 5 سال نداشتند. حضرت زینب را تجسم و نماد صبر جمیل دانستند. مقاومت در راه پاسداری از حریم دین، کنترل نفس خود در برابر ناملایمات و ضعف نشان ندادن در مقابل دشمن و عدم شکوه در حضور مردم را از جمله ویژگی‌های صبر حضرت زینب نام بردند. ایشان در روز عاشورا هنگام دیدن پیکر خونین برادر خود چنین فرمودند: بار خدایا، این قربانی و کشته در راه خود را از ما خاندان پیامبر بپذیر. همچنین ایشان در پاسخ به ابن زیاد که پرسیدند کار خدا را با برادر و اهل بیتت چگونه دیدی، فرمود: ما رأیت الا جمیلا، چیزی جز زیبایی ندیدم. ایشان بارها جان امام سجاد را از مرگ نجات دادند، از جمله در مجلس ابن زیاد پس از احتجاج امام سجاد با ابن زیاد، وی دستور کشتن امام را صادر کرد. در این هنگام حضرت زینب دست در گردن فرزند برادر انداخت و فرمود: تا زنده ام نخواهم گذاشت او را بکشید. چنانچه عاشورا را پدیده ای بدانیم که به وجود آورنده آن را بایستی حضرت سید الشهدا نامید، پرورش دهنده این پدیده و انتقال دهنده پیام آن بدون تردید با حضرت زینب می باشد. رسالت مهم حضرت پس از عصر عاشورا پاسداری از نهضت خونین امام حسین علیه السلام و رساندن پیام هیهات من الذله ایشان برای جهانیان است. و حضرت زینب این راه سخت و دشوار را با صلابت و بدون آنکه خم به ابرو بیاورند پیمودند. زینب کبری در بین جمعیتی سخن گفتند که گویا گوششان ناشنوا و چشمانشان نابینا بود و در حماقت و نادانی کامل به سر می بردند. آن اسوه صبر و استقامت آگاهانه اندیشیدند و تصمیم گرفتند و از هر حال و شرایط و از هر وضعیت و موقعیتی به بهترین نحو ممکن استفاده کردند و با بیانی زیبا و فصیح همگان را از خواب غفلت بیدار کردند و به آنان آگاهی و شناخت دادند تا احساس مسئولیت کنند و گذشته خیش را جبران نمایند. خطبه های آتشین و بلند پایه حضرت زینب همه نقشه های شوم یزیدیان را نقش بر آب کرد
و آنچنان روشنگر و کوبنده بود که تمامی بافته های 30 و چند ساله بنی امیه را از بین برد و انقلابی بنیادین علیه بنی امیه برنامه ریزی کرد و کاخ امویان را به شدت لرزاند و برای همیشه واژگون کرد. حضرت زینب سلام الله علیها در 15 رجب سال 62 هجری قمری در سن 57 سالگی حدود 1.5 سال بعد از شهادت امام حسین علیه السلام به شهادت رسیدند و در نزدیکی دمشق در روستای راویه به خاک سپرده شدند. اکنون این روستا به سید زینب یا زینبیه شهرت دارد و به شهر متصل است. میلاد شادمان، خبرگزاری اخبار شیعه.